آسمون یه چیز اعجاب انگیز، هیجان انگیز و در حال کشف شدنه. آدما از ابتدا همیشه به آسمون فکر میکردن. من ملیکا کریمی هستم، متولد سال 1363 در تهران. پدرم نظامی بودن. نظامی فقط اسمشون نظامی بود، نه خیلی مهربون. مامانم بیشتر نظامی تر بودن تا پدرم. یه خواهر دارم، یه برادر. خواهرم 12 سال بزرگتر، برادرم 10 سال بزرگتر از من. اصلا اینطوری نبود هر وقت بخوام برم بیرون. من تا ازدواجم که کردم سر یه ساعتی باید حتما خونه می بودم. سر یه ساعتی بهم تلفن می شد اگر 5 دقیقه دیر می شد. اجازه نداشتم هیچ وقت تنهایی مسافرت برم. همه جا با خانواده. کودکیم دوران جنگ 2-3 سالم بود، ولی چون یه صحنه‌ای واقعا تاثیرگذاره تا همین الان اون صحنه‌ها یادم هستش که مثلا اون آژیری که میکشیدن یه دفعه نصف شب بیدار میشدیم، مامانم منو بغل میکرد، اینا تو ذهنم مونده هنوز. ولی خب تو مسجد سلیمان 2-3 تا صحنه خیلی خاطر انگیز از حتی اومدن هواپیماها انقدر پایین که تو نزدیک خونه ما در خونه میلرزید و داشت کنده میشد. اینا از خاطره هایی که در 2-3 سالگی تو ذهن من مونده. کودکی نمیتونم بگم خیلی رویای خاصی داشتم، ولی تو نوجوانیم رویام این بود که بتونم فضانورد شم یا حداقل اگه فضانوردم نشدم بتونم در آینده تو ناسا کار کنم. از حالا شاید 12-13 سالگی یه سری کتابای مربوط به مثلا نجوم رو خوندم، درباره فضاپیماها، شاتل‌ها، انواع مختلف، و خیلی علاقه داشتم کلا به آسمون و فضا. توی نوجوانی یه کلاسایی متوجه شدم هستش توی کانون پرورش فکری کودک و نوجوان، کلاسای نجوم بود. تو اون شرکت کردم. تو اون دوره‌ای که من تو اون کلاس شرکت می‌کردم خیلی اصلا دیدگاهم نسبت به علم عوض شد. ما شبای مثلا رصدی داشتیم، میرفتیم تو بیابونا و حالا جاهایی که خارج از شهر باشه. البته بازم نه تنها، چون مامانم هیچ وقت اجازه نمیداد تنها برم. واسه همین یا باید خودش میبود یا مثلا با برادرم میرفتم. اگر این شرایط فراهم میشد منم میتونستم تو اون شبای رصدی شرکت کنم. بعد خب وارد دبیرستان که شدم دیدم خیلی فیزیک دوست دارم. تصمیم داشتم که خب مثلا تو دانشگاه رشته مرتبط با چیزی بخونم که بتونم در آینده یه شغلی داشته باشم که مربوط به فضا باشه. بازم تو دوره ما بچهای دهه 60 میدونن که کنکور یه چیزی بود که اصلا فاجعه ای بود و منی که خب مثلا درس خون بودم دیگه باید اون رشته‌ای که می‌خواستم و دانشگاه دولتی خوب و فلان اینا حتما قبول می‌شدم دیگه. ولی اونی که می‌خواستم نشد در نهایت. یعنی من اون موقع می‌خواستم رشته هوافضا قبول شم. بعد تو سالی که من کنکور میدادم دانشگاه آزاد که اصلا دختر نمیگرفت. دانشگاه آزاد خیلی رشته ها رو دختر قبول نمی‌کرد. دانشگاه دولتی هم فقط دانشگاه شریف و امیرکبیر این رشته رو داشت. اون سالی که کنکور دادم رتبه‌ام نمیخورد که دانشگاه شریف یا امیرکبیر قبول شم. رشته بعدی که خب درسی که مورد علاقه‌ام بود فیزیک بود، اون رو انتخاب کردم. فیزیک دانشگاه خواجه نصیر قبول شدم و تصورم از این که حالا میرم فیزیک میخونم بود که پس قرار دانشمند بشم دیگه. که بعد که واردش شدم اصلا تمام انگیزه‌هامو از دست دادم. بیشتر دنبال این بودم که حالا برای ارشد اگه بتونم یه رشته دیگه ای رو برم. تو فکر اون بودم که ببینم میشه مثلا همچین کاری که برای هوافضا، که یه دفعه متوجه شدم که یه سری کلاس‌های خلبانی هستش از طریق یکی از دوستان. اولین سوالی که از طرف پرسیدم گفتم که دخترها میتونن تو این کلاس‌ها شرکت کنن؟ گفت آره میتونن. دیگه رفت تو مغز من اینکه برم سراغ این کار. من هی از این ور اون ور اگه کسی رو میتونستم پیدا کنم. خلبانم دور و برم نبود اونقدر، یعنی اونقدر که نه اصلا نبودش.
از همین کسایی که حالا تو این کلاس‌ها شرکت کردن اگه میشد گیرشون بیارم میپرسم مثلا چجوریه، چیکار میشه کرد، که خب همون موقع هم بهم همه میگفتن که هیچ فایده‌ای نداره. اولا که خیلی سخته، خیلی پارتی بازیه کسی بخواد استخدام شه و دختر که اصلا دیگه هیچی. اون سالی که من شروع کردم یه چند وقت قبلش نمیدونم اتفاقی توی تلویزیون یه برنامه‌ای نشون داد خانم شهرزاد شمس که تو هواپیمای آسمان پرواز میکنن و نشون داد که اون موقع شون کمک خلبان بودن، خلبان دوم بودن. بعد من گفتم این خانم هستش الان. ما 2 تا دختر تو اون کلاس بودیم و همه پسر بودن. از همون شروع کلاسا از همکلاسی‌ها که این دوتا رو نگاه چه دل خجسته‌ای دارن و اومدن کلاس خلبانی، حالا فکر کردن قراره چی بشه، اینا خیلی وقت اضافه دارن و دلشون خوشه و این داستانا. و البته من خیلی با این چیزا ناراحت نمی‌شدم. من بیشتر می‌خندیدم، گفتم آره همینطوریه. بعد به مرور یاد گرفتم، البته اصلا گوشام نشنوه. یعنی اونجا شروعش بود ولی تا همین امروز هست. الان یاد گرفتم دیگه. اولی که شروع کردیم خب حدود 6 ماه کلاسای زمینی بود، تئوری بود. بعد از کلاس‌های تئوری باز یه پروازای آموزشی داشتیم. بعد از یه مقدار ساعت اولین پرواز رو به صورت سولو یا تنها باید انجام میدادی، یعنی دیگه بدون اینکه معلم کنار دستت باشه. پرواز میکردی، یه تیک آف و یه حالا پترنی انجام میدادی، بعد میومدی لندینگ میکردی و این دیگه به شما میگفتن مثلا یک خلبان هستی. وقتی که معلم تاییدت کنه بگه دیگه میتونی پرواز تنها رو انجام بدی، یه استرسی داره، یه حس عجیبی داره واسه اون که الان دیگه معلمم کنار دستم نیستش دیگه. حالا درسته هواپیمای کوچیک تک موتوره برای کسی که مثلا یه 12-13 ساعت تازه آموزش دیده، خب یه هیجان خیلی زیادی هم داره. بعد اومدیم و یه مراسمی بود، مراسمی هستش که حالا در طول تاریخ هوانوردی این کار میکنن تو آموزش، میان آب میریزن رو سر اون دانشجو. بعد از پرواز سولو معلم اون ریت های درجه هایی که هست و به شاگردش میده. خوشحال بودم، یه ذوق دیگه. کاپتن درگاهی. خان کریمی متولد 1/1/63 شب عید بدون روز عید در تهران پاشنک، دانشجوی رشته فیزیک، فرزند سوم خانواده است. ورزش مورد علاقه‌اش شنا، پیانیست کلاسیکه، خیلی شاد و باروحی است، متکی به نفس، خودساخته است، دوست داره همه چی رو از بالا ببینه، به خاطر همین هم همیشه با پاترون میاد. بعد دیگه خب این تازه اول آموزشمون بود دیگه، 12 ساعت ما باید یه 50 ساعت پرواز میکردیم، یه آزمون میدادیم تو هواپیمای کشوری، اون مدرک اولیه رو میگرفتیم، دوباره
کلاس‌های زمینی، دوباره آموزش‌های عملی. در تمام این مدت هم تماماً تو مغز ما کوبیده میشد که دارین وقتتون رو تلف میکنید. هم تو شرکت‌های مختلف خب هی میرفتیم و هیچ خبری هم نبود دیگه. تقریبا 5 سال گذشت. من هم از دانشگاه هم فارغ التحصیل شده بودم، هم دوره‌های خلبانیم تموم شده بود. در طول این دوره‌های پروازی با همسرم آشنا شدم. خیلی عادی همکلاسی و خب یه خود هی بیشتر شد. تقریبا دیگه آخرای دورمون بود. ایشون که تموم شد، در واقع فارغ التحصیل شد، یه چند ماه بعدش بر منم تموم شد. دنبال کار بودیم. ایشون خیلی راحت‌تر جاهای مختلف میتونست بره فرم پر کنه، من نه. اصلا که خیلی که راه نمیدادن تو. اگه یکی رو داشتی معرفی میکرد میگفت مثلا بذارین بیاد این یه دختره بیاد یه فرمی پر کنه، حالا فرمالیته. یه خاطره یادم یه شرکتی بود، رفتیم اونجا، حالا چون کسی هم معرفی کرده بود که مثلا این میان که فرم پر کنن، رامون دادن تو. به ایشون فرم دادن، به من گفت نه. گفتش که نه ما خانم استخدام نمی‌کنیم که. و بعدم حالا حداقل بنویسن. گفت نه دختر جون، میخوای، یعنی این حرفی که زد واقعا تا الان تو مغزم حک شده مونده. برو معلم شو، بعدم یه شهر خلبان پیدا کن. من باید چیزی نداشتم بگم، یعنی نمیتونستم بگم، فقط لبخند زدم. و باز جاهای دیگه بود مثلا آگهی میدادن که آنلاین مثلا فرم پر میکردیم. بعد یه دفعه من میشنیدم که از همکلاسی‌های مثلا پسرا رفتن امتحان بوده و فلان بوده. میگم خب منم همون شرکت منم فرم پر کرده بودم، حداقل واسه امتحانش به منم میگفتن. بعد میگفتن رد شدی، توانشو نداشتی، مثلا علمشو نداشتی، نمیتونستی. حتی واسه اینم خبرمون نمیکردن. ملیکا بسیار میشه گفت دانشجوی سخت‌کوشی بود و بسیار درسخون بود، اما خب از اونجایی که دیده نمیشه متاسفانه یک خانم به حداقل به اندازه یک مرد توی مملکت که داریم، و اگر مثلا من الان 80% دارم توان میذارم، یه خانم باید 180% توان بذاره، طبیعتا خیلی دور از انتظار نبود. یعنی برای من خیلی عجیب نبود که ملیکا نتونه به این راحتی ها کار پیدا کنه. کما اینکه برای خود من هم اگر که پدرم نبود، اگر دوستانش نبودن، طبیعتا امکان استخدام نبود. من همسرم مشغول به کار بود دیگه، اون استخدام شده بود. من اون 5 سال بود که داشت تو ایرلاین پرواز میکرد و منم هی از این و به اون و هی درس‌ها رو مرور میکردم که یادم نره، هی میخوندم که اگه جای امتحان گذاشتن آمادگیشو داشته باشم. یه دفعه شرکتی که همسرم توش پرواز میکرد گفتن که یه آزمون استخدامی میخواد برگزار شه. بعد گفتن ما مطمئن نیستیم که خانم قبول کنن یا نه، اجازه بدیم بریم با مدیر عامل مطرح کنیم ببینیم اصلا شما بیای امتحان بدی یا الکی وقتتو تلف نکنی. گفته بودن باشه بیان امتحان بدن، خانم‌ها هم شرکت کنن. که خب تو اون آزمون خانم‌های دیگه‌ای هم شرکت کردن. خب من نمره خیلی بالایی آوردم تو اون امتحان. یکی از دوستان من که تو اون شرکت بود به من گفتش که مهدی از 100 و خورده نفر شاگردی که اومدن امتحان دادن، عروس تو نفر اوله. یعنی بالاترین نمره رو، هنوز من لیستشو دارم، بالاترین نمره رو عروس تو گرفته. برام خیلی قشنگ بود این مسئله. 3 تا خانم اون سال اون شرکت استخدام کرد. برای شروع کارم که اینطوری نیستش که شما مثلا بعد از اینکه من این مدارکو دارم حالا اومدم استخدام شدم و بگم بفرما بشین و شروع کنیم. چون دیگه هواپیمای مسافربریه دیگه، هواپیمای کوچیک نیستش که بخوای بری خودت با یه معلم تمرین کنی. سیمولیتور باید بریم، میریم توی حالا دستگاه شبیه ساز همون هواپیماست و روش آموزش میبینیم که اونم خب باید خارج از ایران ما میرفتیم. یادمه که معلمم یه حرف جالبی زد بهم، گفتش که شما، چون من با یه خانومی با هم گروهی بودیم، گفتش که نتیجه کار شما آینده خیلی ها رو مشخص میکنه، حواستون رو خیلی جمع کنید. که خب من خوشحالم که نتیجه خوب، به نظرم نتیجه خوبی داشته. دوباره از همون روز اول شروع شد. حالا شما استخدام شدید تو این مرحله، ولی فکر نکنید میتونید پیشرفتی داشته باشین. امکان نداره شما بتونید یه روزی کپتن بشید.
تا آخرش هم که باشه خلبان دوم میمونید. نمیگم همه اینطوری نبودن اصلا، خیلی هم من واقعا تو همکارام خیلی آدم حسابی هم بودن، ولی خب این تعداد افراد اصلا کم نبودن و واقعا از نظر روحی روانی خیلی تاثیر میذاشتن دیگه، خیلی اذیت کنن. من میگفتم مهم نیست واسم هر چی میخوایم بگید، ولی خب بالاخره آدمو ناراحت میکنن دیگه. کاپیتان لقمان نژاد و دیگر همکارانم در کابین مسافری انشاءالله تا لحظات دیگر فرودگاه مهرآباد شروع به کار کردیم. روال اینطوریه که خب خلبان دوما چند سالی رو کار میکنن، تجربه پروازی پیدا میکنن، ساعت پروازشون که میره بالا به عنوان خلبان دوم کم کم بر اساس نیاز اون شرکت کاندید میشن واسه اینکه ارتقا پیدا کنن بیان خلبان یکم بشن. چند سال گذشت و رسید به اینکه ما یه دفعه دیدیم که دیگه دارن ارتقای شغلی پیدا میکنن، کپتن میشن، کلاس براشون گذاشتن. اینا که هم دوره های من بودن، پس من چرا جزوشون نیستم؟ خب خیلی ناراحت کننده است. من گفتم که شما دائم دارین به من میگین تو کارت خوبه، من دارم کارم خوب انجام میدم، چرا من نباید جزو این کلاس باشم؟ من گفتم حالا صبر کن، حالا نشده و فلان و بهانه ها. دوباره یه مدتی گذشت و اینا من دیدم که دوباره یه عده دیگه قراره ارتقا پیدا کنن. اینا که دیگه خیلی بعد از من بودن، اینا اصلا کسایی بودن که من بهشون میگفتم چیکار کنن چیکار نکنن. اون موقع که اومده بودن تازه استخدام شن، من میرفتم به عنوان سیفتی پایلتشون. من دیگه به هر کسی بود نامه نوشتم، گفتم اینا، من میگفتم که به من بگین که تو ضعیفی، تو تواناییشو نداشتی، تو اصلا آزمون گرفتیم، نالجت کم بود، نتونستی قبول شی. شما حتی از من امتحانی هم نگرفتین، مثلا اینا که تو برشون کلاس گذاشتین، نذاشتین اصلا من تو کلاسای واسه کپتنی شرکت کنم. نمیدونم از چی میترسیدن انقدر، ولی من دیگه خیلی، یعنی دیگه مراحل آخر ناامید شدم. حتی به اینجا رسیدم که گفتم مثلا این کار میذارم کنار، ولی خب کوروش نذاشت، گفتش دیگه از این حرفا نزن. خب همین چقدر صبر کنم دیگه. توی گیرودار این بودم که اصلا حالا برم، تو فکر این بودم که ببینم میتونم راهی پیدا کنم از ایران برم، که یه سری تغییراتی پیش اومد، یه سری افرادی اومدن، یه سری پستای مدیریتی حالا عملیاتیمونو گرفتن که یه ذره دیدگاه‌های متفاوت داشتن. اون آدما گفتن که ما اصلا با جنسیت کاری نداریم، انجام میشه. حالا تو این وسط چه اتفاقی افتاد؟ همون موقع کرونا شروع شد. کرونا شد و همه چی تعطیل شد. تقریبا نزدیک 1.5 سال دیگه گذشت دیگه که به ما گفته بودن باشه شما میتونید، ولی کروناه. حالا کروناه، صبر کنید تا سیمولیتورها باز شه. سیمولیتورها که بالاخره بعد از 1 سال خورده باز شد، و این ناباوری اون دوره برای خلبان یکمی رو در سیمولیتور گذروندم و اومدم پروازهای باز آموزشی از سمت چپ رو شروع کردم. در این ناباوری خیلیا سال 1400 من معلمم تایید کرد که میتونم دیگه بدون معلم با یه خلبان دوم معمولی برم پرواز. یه پرواز کیش رفتیم. Ladies and gentlemen and dear children, hello, welcome aboard. This is your captain speaking. As you observe at the takeoff from Mehrabat Airport, we turned left, entered our flight corridor. Recently, we passed the sky of Aswan City. Then, we will continue our flight toward our Kish Island through Lamerd and Lavan Island. We will now flying at 33,000 feet, equal to 10,000 meter mean sea level. Outside temperature is minus 45 degrees of centigrade. According the latest weather information from Kish Island, the sky is clear with calm
wind and temperature of 22 degrees of centigrade. 124,000 پوند فانتور ست کنیم در آره 29179 154 129 Hope you enjoy your flight and have a very pleasant time in Kish Island. Good time. در واقع شما دیگه وقتی میای سمت چپ پروازی بلدی همه چی رو. پرواز کار جدیدی قرار نیست انجام بدی. بیشتر یا خلبان یکم یا کپتن پرواز بهش میگن کاماندر پرواز، فرمانده پرواز، کسیه که باید مدیریت داشته باشه از مسئولیت تمام تک تک مسافرها، کروی پروازی و هواپیما و هر چه متعلقاتش داره به عهده خلبان یکمه. یعنی با فرمی که امضا میکنه مسئولیت همه چیز رو قبول میکنه. اتفاق جالبی که میافتاد خیلی وقتا از مهماندارامون به قصد وقتی که انانس میکنن مثلا اسم خلبان رو میگن از طرف خلبان خانم کریمی. بعد حالا این فیدبک هاییه که مهماندارامون خیلی وقتا به من میدن، چون من که تو کابین رو نمیبینم که چه خبره. میگن انقدر ذوق میکنن، بعضی وقت پا میشن دست میزنن به افتخار خلبان خانم. بعد من بهشون یه بار گفتم خب پس چی حالا میگین؟ مگه آقایون هم میگین از طرف خلبان آقای فلانی؟ بعد گفتن نه ما دوست داریم وقتی خانومه بگیم از طرف خانومه، مثلا که بفهمن خلبانم خانومه. هم تو همکارا هم تو سیستم‌های مدیریتی خیلی داریم که اصلا میگم برای چی باید خانم حضور داشته باشه. حالا من نمیدونم چرا حضور مهماندار انقدر ناراحتشون نمیکنه، مهماندارای خانم، یا حضور خلبان خانم ناراحتشون میکنه. و بلخص که اگر اون خلبان یکم یا مثلا این کاماندر بودن براشون خیلی سنگینه. وارد کریدور پروازی باشید. گفتنش راحته ولی خیلی سخته. خیلی سنگ ها جلوی پاش انداختن و چون من خودم هم پروازی بودم میدونم یعنی چی این مشکلاتی که براش گذاشتن. ولی ملیکا خیلی اصطلاحش قدیمیه ولی الان من میگم خیلی زنونه پاش وایساد و رفت جلو و انجام داد و موفقم شد. با شناختی که خب من از خواهرم دارم میدونم که رها کننده نیست و ادامه میده. مبارزه کرده و تغییر ایجاد شده توی افکار و حالا شرایط. اینا لاگبوک بهش میگن، در واقع دفتر ثبت پرواز خلبان هستش. این مال منه، این مال کوروشه. این 4مین لاگبوک منه. در واقع قبلی ها پر شده، من در ادامه اومدم توی لاگبوک جدید ادامه پروازامو ثبت کردم. و این روزا داریم انتظار بچه‌ای رو میکشیم که تا کمتر از 3 ماه دیگه به دنیا میادش. کرو پروازی از لحظه‌ای که متوجه بارداریشون بشن نباید دیگه پرواز برن. خیلی دلایل منطقی هم داره. خب من دیگه پرواز که نمیتونم برم، چه خب از نظر شرایط فیزیکی چه از نظر شرایطی که خب به هر بچه‌ای من خودم اولویتم خانواده است. برای کارم خیلی سختی کشیدم، خیلی سختی کشیدم برای کارم. من ممکنه کارمو از دست بدم، نه اینکه از دست بدم، تا مدتی که مسلماً تا مدت که کمم نیست از دست خواهم داد. ولی میگم باز کار ما یه جوری نیستش که مثلا بگم من خب راحت دوباره بعدش برمیگردم سر کار. ما هر مدت زمانی که فاصله بیفته بین کار پروازیمون، اون میزان آموزشی که دوباره باید ببینیم چند برابر میشه.
همه اینا یه معضله دیگه که دوباره موقعی که میخوای برگردی به کار آیا اونجا قبول میکنه که این همه دوباره برای تو هزینه کنه آموزشت بده دوباره. ولی خب دیگه تصمیممون رو گرفتیم. به آسمون رسیدم اما به فضایی که میخواستم نه. فعلا تو همین جو زمین موندیم.